درود و مهر به همه شما دوستان و همراهان همیشگی چنل راز. خوش اومدین به کانال خودتون. امیدوارم هر کجای دنیا هر ساعت از شبانه روز که هستی حالی خوب، لبی خندون و دلی شاد داشته باشی. یه نیت قشنگ بکن از ته دلت، هر چی که توی ذهنته با خودت مرورش کن تا بریم ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چجوری میخواد راهنماییمون کنه. من سکوت میکنم تا تمرکز کنی. خب اگر آماده ای بشنویم غزل شماره 53 از حافظ شیرازی. منم که گوشه میخانه خانقاه من است، دعای پیر مغان ورد صبحگاه من است. گرم ترانه چنگ صبوح نیست، چه باک نوای من به سحر آه عذرخواه من است. ز پادشاه و گدا فارغم به حمدالله، گدای خاک در دوست پادشاه من است. غرض ز مسجد و میخانه ام وصال شماست، جز این خیال ندارم خدا گواه من است. مگر به تیغ اجل خیمه برکنم، ورنی رمیدن از در دولت نه رسم و راه من است. از آن زمان که بر این آستان نهادم روی، فراز مسند خورشید تکیهگاه من است. گناه اگرچه نبود اختیار ما، حافظ تو در طریق ادب باش، گو گناه من است. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از حافظ شیرازی. غزل 53 حافظ یکی از اون شاهکاراست که ظاهرش انگار درباره مفاهیم عرفانیه، ولی با یه ظرافت و هنرمندی عجیبی اصل منظورش رو قشنگ پشت کلمات پنهون کرده. حافظ گوشه میخونه رو برای خودش مثل عبادتگاه میدونه و هر صبح برای میفروش، برای اون ساقی دعا میکنه. میگه گناه دست خود آدم نیست، اما از سر ادب و بندگی و ارادت به حضرت یار میگه بازم خودشو گناهکار میدونه و میپذیره. در عین حال که داره اشتباه میکنه و اقرار میکنه، پذیرشش هم داره و میگه این شکل بندگی منه. تو بیت اوله که میگه منم که گوشه میخانه خانقاه من است، دعای پیر مغان ورد صبحگاه من است. میگه من اون آدمم که گوشه میخونه دیگه برای من شده، دیگه مثل عبادتگاه منه، همون جایی که بقیه فکر میکنن محل گناه و خوشگذرونی، برای من جای خلوت با خدای خودمه. تو چه میدونی من شکل دعا مراقبم و با خدای خودم صحبت کردنم به چه صورته؟ و اون پیر مغان همون مرشد و راهنماش نه لزوماً که یک آدم معمولی باشه. میگه هر صبح به جای ذکرهای رسمی که تو فکر میکنی باید یک شیوه دیگه، من با اون پیر مغان، با اون پیر خودم، با اون راهنمای خودم، با اون آفریدگار خودم، پروردگار خودم، اون شیوه من یه جور دیگه است. یعنی اون مسیر معنوی که داره میگه متفاوته و خاصه و اون چیزی که همه انتظار دارن نیست و میگه این شکل عبادت و زندگی و لایف استایل منه. توی بیت دوم حافظ میگه گرم ترانه چنگ صبوح نیست، چه باک نوای من به سحر آه عذرخواه من است. میگه اگه صبح زود
صدای ساز و شادی و بزم نیست اصلا مهم نیست. من اهل سر و صدا و نمایش که نیستم. ساز من همون آهیه که سحر از دلم بلند میشه، اون آهی که از ته دل و با حس پشیمونی و دلتنگی میاد سراغم. یعنی خلوت و اشک سحرگاهی برام از هر جشن و بزمی مهمتره. ز پادشاه و گدا فارغم به حمدالله، گدای خاک در دوست پادشاه من است. خدا رو شکر، خدا رو 100,000 مرتبه شکر. نه پادشاهم، نه اعتنایی به گدا دارم، نه قدرت برام مهمه، نه فقری که درش هستم. من فقط خاک در خونه یارم. همین که جلوی در خونه یار گدایی کنم برام مثل پادشاهیه. گدایی نه اون مادیاتی که از دست دیگران بخواد، گدایی خود یار. یعنی عزت واقعی رو توی بندگی عشق میبینه، نه توی مقام و پول و ثروت. غرض ز مسجد و میخانه ام وصال شماست، جز این خیال ندارم، خدا گواه من است. میگه چه مسجد برم چه میخونه اصلا واسه من فرق نمیکنه. جای تجمع، جایی که شما هستید، فقط رسیدن به توئه که برام مهمه. ظاهر قضیه اصلا مهم نیست، نه دنبال تظاهر مذهبی هم، نه دنبال خوشگذرونی ظاهری. همه راه‌ها برای رسیدن به یاره. خدا خودش شاهده که توی دلم فقط یک خواسته است، مگر به تیغ اجل خیمه برکنم، ورنی رمیدن از در دولت نه رسم و راه من است. میگه فقط مرگه که میتونه منو از این در جدا کنه، در خونه یار. وگرنه خودم که هیچ وقت این راهو ول نمی کنم. این مسلک منه، این زندگی منه، این طریقت منه. از در لطف و نعمت یار فرار کردن که اصلا کار من نیست. من اهل جا زدن نیستم، تا آخرش پای این عشق وای میستم. از آن زمان که بر این آستان نهادم روی، فراز مستند خورشید تکیهگاه من است. میگه از وقتی که سرمو گذاشتم روی این آستان و تسلیم شدم، حس میکنم جایگاهم از خورشید هم بالاتره. فراز مستند خورشید، نه به خاطر غرورا، به خاطر اینکه وصل شدن به یار آدمو بالا میبره. عشق واقعی آدمو به اوج میرسونه. گناه اگرچه نبود اختیار ما، حافظ تو در طریق ادب باش، گو گناه من است. اینجا دیگه حافظ داره با خودش حرف میزنه. میگه درسته که گناه شاید دست ما نباشه و اختیار کامل نداشته باشیم، اما از سر ادب بندگی بگو تقصیر من بوده. یعنی مسئولیتشو بپذیر. توی راه عشق و بندگی فروتنی از همه چیز مهمتره. پیام کلی غزل اینه که راهی که تو انتخاب کردی شاید از نظر بقیه عجیب یا حتی اشتباه به نظر برسه، ولی اگه نیتت صاف و دلت پاک باشه همون راه برای تو درسته. حافظ میگه مهم ظاهر کار نیست، مهم اینه که ته دل دنبال چی هستی. پیام میگه تو آدمی هستی که از دل بستن به مقام و پول و حرف مردم یه جورایی خسته یا فاصله گرفتی. نه دنبال پادشاهی و قدرت و این داستان‌ها، اینا میخوای خودتو کوچیک کنی. فقط یه چیز برات مهمه، رسیدن به آرامش. اون آرامشی که برای خودت تصور کردی، اون آرامشی که تو بلدشی و اون چیزی که دلت میخواد. اگه نیتت عشق باشه، هدف بزرگی باشه، داستانی باشه که تو سر داری، حتی اگر تو میخونه هم باشی، بازم راهت به خدا ختم میشه. ممکنه من یک سری اهداف پس ذهنم باشه، ولی از مسیری برم که برای همه ناشناخته است، ولی چون هدف خیره منتج به اون خواسته من میشه.
پیام مهم دیگهش اینه که تو راهی که رفتی بمون، حتی اگر سختی داره، حتی اگر بقیه درکت نمیکنن. این پیام میگه جا نزن، تا وقتی نفس میکشی پای انتخابت وایسا، چون این مسیر بی دلیل جلوی پات قرار نگرفته. از اون طرف یه تلنگر هم میخواد بهت بزنه، میگه فروتن باش، حتی اگر حق با توه، حتی اگر تقصیر تو نیست، باز هم با ادب و تواضع جلو برو. زندگی با لجبازی درست نمیشه، با دل صافه که همه چیز درست پیش میره. خلاصه اینکه این فال میگه نیتت رو صاف نگه دار، دنبال اصل ماجرا باش نه ظاهرش، از حرف مردم نترس و با فروتنی راه تو ادامه بده. آخرش عزتی که از عشق و صداقت میاد از هر پادشاهی بالاتره. و این بود پیام امروزمون. اگر حس کردی یه جملهش دقیق نشسته به دلت، بدون بی حساب نبوده. حافظ همیشه یه حرف و درست همون موقعی میزنه که باید بشنویم. اگر حال و هوات با این پیام خوب شد، حتما ویدیو رو لایک کن و با دوستانت به اشتراک بذار. و تا پیام بعدی دلتون آروم، نیتاتون قشنگ و حال و هواتون حافظی. تا دیدار بعدی پوینده باشی و پایدار.